عزیز، امید که جور باشین، خوش باشین، در کجای دنیا که هستین. خوش آمدین امروز ویدیو نظم. بیننده های عزیز تشکر از اینکه ما حمایت مین دیگه. ما امروز خواستیم فاصلیه پخته کنم، قنچه گوشت مرغ. قدر شما بیننده های عزیزم شریک کنم دیگه که اینیش فاصلیه، اینیش کسته گوشت سینه مرغه، اینشم باینجان، پیاز، مرچ، سیر، اینیش روبه، این سرچه و قنچه تخم گشنیز. بیننده های عزیز مقدار ضرورت رو باشونم. دو دانه پیاز رو که سک دادم اینو شیرم. تشکر شما که کامنت های خوب میدین، لایک میدین، زیاد تشکر شما حمایت میکنم نمیدین. اور همیشه میکنم نمیدین. های ما میتونیم فاصلیه بکنم برای شفاف خود. شما کامنت خوب فراموش نکنید که هر کس بلاویش خود بگنید، هر کس بلاقم خود بگنید. دیگه نشد که دست بکنم ولی گوشت نزدم گوشت چشم بشویده. گوشت خطروغ و خطی از شکر کنم از این خوب مازنده باشه. دار ضرورت نمک بکنم. Кайдылена кушчи кызылгы инсана кадак кылган мустуктама мустуктата нормально андана сирик көйгенандат такой андат
فاصلیه من بسیم. Bonjam şim. یک قاشق کم خلطر روب شد اسقاطی رنگ دیگ شد نمیتونم باید دی رنگ دیگ همیشه روب شد در هر کنج دنیا که هستید مطمئن باشید چنان از ما لایک کنید سابسکرایب کنید کامنت دهید خوب میدین تشکر از جهانشون با شما نگاه کنم تا با چای شما میده هیچ وقت درد دوستای من کنید از اولادای خوب مورد حمایت میگه مورد حمایت چی نیاز داره که انشالله همیشه ما حمایت عزیز قومای گل ما که انتقام دیدم امیدوارم که شما خوش باید کامنتای خوب و قشنگ و زیاد چون ندم و حمایت کنید که ویدیوهای خوبتر و قشنگتر رو داشتیم بیلم دیگه نالی گوشتی قنجقه موادای خوب درشته نالی فاصلیه شیم
دلیل شد دیگه سبزیجات هرچسته زود پخته میشه غذای باش دیگه بکره دیگه الان ایره بنده نیم ساعت ایره میلون ده از نیم ساعت هم کلتر میلون ده 35 دقیقه میلون دادم آو شیرنم شرک فاصلیه خودشی آو زیاد بروه ده های عزیز باشد که دیگه از ما پختاشته این هم هایج آو نندختم خوب خودشی دمزی تفت خود خوب پختاشته یا گوشتم گوشت که پخته میشه زود گوشتم پختاشته و فاصلیه شم پختاشته این هست ده های عزیزینیم بود از این روز نه ویدیو نزمون خوش منده شد دلین خیلی خوشبویم ده های عزیزینیم بود از این روز نه ویدیو نزمه امیدوارم که خوش منده شد لایک سابسکرایب کامنت های خوب شما زیاد چون نره زایدین امیدوارم در گوشه و کنار کسی نمیشه جور صحتمند باشین دیگه تا ویدیوی بعد خداحافظ از بخیر شما همیشه شاد باشین خوش باشین